سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان دلم، پوریا هستم و خیلی خوشحالم که بار دیگر در برابر دیدگان پرمهر شما عزیزان دلم قرار دارم. برای دوستانی که با این ویدیو با چنل ما آشنا میشن باید خدمتتون عرض بکنم هر هفته مثل این هفته که ویدیومون در رابطه با سفید شدن مو و راههای جلوگیری از اون هستش و در واقع درمان پیری زودرس مو. هر هفته ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها خواهیم داشت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه بهتون کمک کننده باشه حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا از هیچ ویدیویی جا نمونید. و اگه دوست داشتید ویدیو رو لایک بکنید، من رو در قسمت کامنت ها از نظرات ارزشمند خودتون بی‌نصیب نگذارید و چنل ما رو به دوستان و آشنایان خودتون معرفی بکنید تا به خانواده دکتر پوریا بپیوندن. ببینید، فولیکول های مو در واقع کیسه هایی هستند که سطح پوست رو میپوشونن و در اونها رنگدانه هایی وجود داره به نام ملانین که در واقع رنگ مو رو ملانین تشکیل میده. اما سلول های حاوی ملانین با گذشت زمان و کهولت سن رنگدانه های خودشون رو از دست میدن و این باعث میشه که در واقع موها برن به سمت سفید شدن. البته لزوما این موضوع با پیری و افزایش سن رخ نمیده. گاهی اوقات در سنین حتی کودکی، نوجوانی و جوانی و بزرگسالی، در واقع میشه گفت در تمام رنج سنها ما این آرزه رو شاهد هستیم که اتفاق میفته در افراد. علت سفید شدن موها به عوامل مختلفی بستگی داره که یک به یک خدمتتون عرض میکنم. یکی از عوامل سفید کننده موی سر کمبود ویتامین ها هستن. کمبود ویتامین های B6، B12، بیوتین یا B7، ویتامین D و ویتامین E میتونن باعث به وجود آمدن آرزه سفیدی مو بشن. همچنین کمبود تغذیه‌ای هم به دلیل اینکه بالاخره ویتامین های کمتر و پروتئین های مورد نیاز فولیکول کمتر به مو خواهند رسید باعث ایجاد چنین آرزه‌ای میشن. اما موی سفید آرزه ژنتیکی هم هست و میتونه عامل ژنتیکی هم داشته باشه. همونجوری که از اسمش پیداست، ژنتیک یک صفت اکتسابی است که از مادر یا پدر به فرزند به ارث میرسه و یا حتی خانواده اونها، که در مواردی که ما در سنین 20 سالگی، 25 سالگی و یا کمتر از این سنین حتی شاهد سفید شدن موها هستیم، اکثرا به دلیل عامل ژنتیکی هستش که در واقع سلول های فولیکول مو رنگدانه خودشون رو به سرعت از دست میدن، حتی با وجود تغذیه مناسب و مراقبت و ملانین خاصیت خودش رو از دست میده و ما شاهد سفیدی مو خواهیم. عامل دیگر سفید شدن مو استرس اکسیداتیو هستش. زمانی که آنتی اکسیدان های موجود در بدن نمیتونن جلوی فعالیت های رادیکال آزاد رو بگیرند، این آرزه رو میتونیم به دلیل در واقع کمبود آنتی اکسیدان ها در فرد شاهد باشیم. اثر مخربی که رادیکال های آزاد میذارن بر مو رو استرس اکسیداتیو مینامند. زمانی که بدن دچار استرس اکسیداتیو میشه میتونه باعث اختلالات جانبی از این طریق بشه، مثل بیماری ویتیلیگو که عامل مستقیمی است که بر رنگدانه های مو تاثیر میذاره و باعث سفید شدن مو میشه. همچنین سیگار کشیدن و مصرف دخانیات به این دلیل که سرعت پیری سلول های بدن رو افزایش میدن میتونن باعث سفیدی زودرس علل خصوص موها بشن. البته در معرض دود سیگار قرار گرفتن هم در واقع میشه گفت نه تنها کم نداره از سیگار کشیدن، بلکه بیشتر در این زمینه تاثیر میذاره که شما در معرض دود سیگار وقتی باشید، به این دلیل که دود سیگار مستقیما بر روی مو و سلول های مو مینشینه و عملکرد تولید ملانین رو به اخلال میندازه، میتونیم شاهد سفید شدن رنگ موی شما باشیم زمانی که زیاد در معرض دود سیگار قرار میگیرید. دود سیگار حاوی انواع مواد سمی است که به راحتی میتونن عملکرد سلول های مو رو
از بین ببرند و حتی باعث ریزش مو هم بشن. برخی از رنگ موها و محصولات شیمیایی هم میتونن باعث این آرزه بشن، به این دلیل که حاوی یک سری موادی هستند که تولید ملانین رو میتونن متوقف بکنن. هیدروژن پراکساید از جمله موادیه که در اکثر رنگ موها و محصولات شیمیایی وجود داره که میتونن به راحتی ملانین رو تولیدش رو متوقف بکنن و باعث سفیدی رنگ موها بشن. اما یک سری بیماری های خودایمنی هم باعث این ماجرا میشن و بیماری خودایمنی همونجوری که مستحضر هستید و بارها توضیح دادیم زمانی است که سیستم ایمنی بدن یک عاملی رو که بیماری نیست بیماری تشخیص میده و اون رو شروع میکنه به نابود کردن. زمانی که گلوبول های سفید و سیستم ایمنی بدن سلول های مو رو از بین میبرند و یا سلول های تولید کننده ملانین رو از بین میبرند، ما شاهد سفید شدن موها به این علت هست. گاهی سفید شدن مو به دلیل اختلال تیروئیده که باعث میشه هورمون ها در واقع تغییر بکنن و این تغییرات هورمونی باعث سفید شدن موها میشه. برای پیشگیری از ابتلا به سفیدی مو باید این کارها رو انجام بدید. ویتامین هایی که برای جلوگیری از سفیدی مو وجود دارن رو عرض کردیم. ویتامین های گروه B شامل B2، B6، B12 و B7 که همون بیوتین هستش میتونن سرعت و روند تولید ملانین رو در بالا ببرن. و همچنین غذاهایی مثل سویا، تخم مرغ و بوقلمون سرشار از پروتئین هستند و میتونن برای تولید ملانین بسیار مفید باشن. همچنین استفاده از روغن‌های گیاهی و مغذی. برخی از روغن‌های گیاهی و حیوانی که مغذی‌اند فولیکول‌های مو رو تقویت میکنن و مانع سفید شدن اون میشن. البته شما میتونید از این روغن‌ها به صورت موضعی هم استفاده کنید بر روی سطح پوست سر. همچنین ورزش منظم. ببینید ورزش منظم فرایند خونرسانی به بخش‌های مختلف بدن رو تنظیم و تقویت میکنه که این موضوع تقویت ریشه موها رو هم به همراه داره و همچنین خونرسانی درست باعث میشه که مواد مغذی به مو برسند و تولید ملانین انجام بشه. و همچنین خواب کافی. یکی از این شرایط که میشه باهاش پیشگیری کرد از ایجاد موی سفید خواب کافی است. خواب کافی و درست عملکرد مغز رو بهبود میبخشه و باعث تولید آنتی اکسیدان های کافی میشه در بدن. در نتیجه بین رادیکال های آزاد و آنتی اکسیدان ها تعادل برقرار میشه و احتمال آسیب دیدن بدن و ایجاد موی سفید در سر هم کمتر خواهد شد. حالا بسیاری از افراد که دچار این مشکل شدن به دنبال راهی برای درمان اون هستن. درمان های مختلفی وجود داره. اگر به دنبال درمان گیاهی سفید شدن مو هستید میتونید از روغن‌هایی مثل سیاهدانه و نارگیل چه به صورت خوراکی و چه به صورت موضعی استفاده بکنید. اما وقتی به صورت موضعی استفاده میکنید این روغن‌ها در پیاز مو گرمایی رو ایجاد میکنن که این گرما به رفع سفیدی مو کمک میکنه. همچنین شستشوی تارهای مو با جوشانده سیاهدانه و آب هم راه خوبی برای درمان این مشکل هستش. اما انواع راه‌های درمانی دیگر شامل شامپوی ضد سفید شدن مو یا آمپول رفع سفیدی مو هم وجود داره که باید توسط دکتر مو تجویز بشه. همچنین گاهی اوقات قرص ملانکور برای درمان سفیدی مو تجویز میشه که میتونه نتیجه مثبتی رو به همراه داشته باشه. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.